این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف مروردی مدل هاناست که توی پارت 1 تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و اینجا قراره ادامه آموزش و آموزش اتصال این دسته ادایی کیف رو بهتون آموزش بدم. مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ادامه آموزش رو ببینیم. خیلی خب بچه‌ها، بریم سراغ ادامه بافت و ادامه میخوایم با هم دیگه دسته کیف رو ببافیم. خیلی خب، برای بافت دسته کیفمون تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین و داخل نختون 4 تا دونه مهره بندازین. به این شکل چهارم بگیرین تو دستتون، به این شکل و با سر دیگه نخ همسر کنین و ببافین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. خونه بعد به این شکل که داخل یک از سرای نختون 3 تا دونه مهره بندازین. سومی تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و ببافین. به این شکل دومی خونمون هم تشکیل شد. خونه بعد به چه شکل بچه ببینین؟ اینجا یه نخ پایین دارین به سمت بافت و یه نخ بالا دارین به سمت خارج بافت. این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. و اینجا داخل نخ بالاتون 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. دومی رو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. این هم از سومین خونه. برای بافت خونه چهارم دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این صورت. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، تا 3 تا خونه اول کافی بود و الان نختون به ثبات نسبی رسیده. اینم از خونه بعدی. الان میخوایم آخرین خونه از این قسمت رو ببافیم. اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. به این شکل. الان بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. بافت این خونه 4 تایی رو با 1 دونه مهره اتمام میرسونیم و بندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل اولین تیکمون تشکیل شد. بچه‌ها در ادامه میخوایم این شکلی مکعب رو هم دیگه ببافیم و اون چیزی که میخوایم رو به دست بیاریم. الان میخوایم شروع کنیم به بافت مکعب بعدی. واسه شروع بافت مکعب داخل یک از سرای نختون 3 تا دونه مهره میندازیم، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی تو دستتون نگه میدارین و میبافین. به این صورت اولین خونه از مکعب دوممون تشکیل شد. در ادامه ببینین دوباره یه نخ پایین داریم به سمت بافت و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. اینجا نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. به این صورت حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالا و ببافین. این از خونه دوم از مکعب دوم. خونه سوم هم از مکعب دوم رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. اینم از خونه سوم از مکعب دوم. رسیدیم به خونه آخر از مکعب دوم. برای بافت خونه آخر از مکعب نخ پایین رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد می‌کنیم، در مجموع از 2 مهره. به این شکل و الان با یه دونه مهره بافت این مکعب رو به پایان میرسونیم. به این صورت مکعب دوممون هم تشکیل شد. بچه‌ها همین روال رو ادامه بدید. دقیقاً همین روتینی که روی این مکعب دوم اجرا کردیم از اولین خونه تا آخرین خونش تا وقتی که تشکیل بشه همین روند رو ادامه بدین. منم ادامه میدم تا
تا جایی که نخم کوتاه شد نخم رو رد میکنم و میام بهتون بگم چجوری ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه من نخم به 15-20 تا آخرش رسید رد کردم بریدم و الان به این شکل شده. من الان 6 تا دونه مکعب رو هم دیگه بافتم. الان برای ادامه کار و اضافه کردن نخ جدید دیگه فلسفهش رو فکر کنم متوجه شدیم. فلسفه به شکلیه که وقتی که نختون رو میخواین اضافه کنین باید به یاد بیارین که قبل از اینکه نختون رو رد کردین کجا بودین. این شکلی فرض کنیم مثلا من این مکعب رو بافتم، این خونه آخرش بوده و اینجام نگاه کنین این شکلی. خب الان فرض کنین این همون نخ قبلی است که میخوایم الان شروع کنیم مکعب جدید رو که 3 تا دونه مهره میندازیم داخل یکی از سرای نخمون و شروع میکنیم به بافت مکعب و ادامه کار. فقط حواستون باشه نختون جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کردن یادتون نره. من میرم میبافم تا 18 تا خونه. وقتی که خونه آخرم رو 18 هم رو بافتم میام تا بهتون بگم که در ادامه چی کار کنیم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من انقدر طول دادم به این ستونم مکعب بافتم. الان 18 تا مکعب روی هم دیگه بافتم. الان برای ادامه میخوام اینو دایره شکل کنم، این دو سمت رو به هم بچسبونم. ببینید بچه‌ها من اینجا نخم بلنده همونجوری که داشتم میبافتم. اگه شما نختون اینجا کوتاه شده رد کنین نختون رو و بعد نخ جدید رو به یک از این مهره های این خونه 4 تایی اضافه کنین. خب الان بچه‌ها حالا نخ اضافه کردین یا با همون نختون که دارین ادامه میدین ببینین این دوتا خونه 4 تایی ما میخوایم به این شکل وصل کنیم که در انتها یه حالت دایره به ما بده. خب ببینین الان دو سر نخ من داخل این مهره هست که شما باید بیاین این دوتا رو بذارین رو هم دیگه و بعد ببینیم قرینه این اونور کدومه. خب قرینه اون مهره که الان نختون داخلش قرار داره. خب واسه من همونجور که میذارم میشه این. الان کاری که باید بکنم چیه؟ اینه که یه دونه مهره برداریم و بندازیم داخل یکی از سرای نختون. من این نخ سمت چپم رو انتخاب میکنم، داخلش نخم رو میندازم، مهرم رو میندازم و حالا همین نخم که داخلش مهره هست رو از اون مهره قرینه این ور که پیدا کردم رد میکنم. به یه شکل رد میکنم که بیاد به سمت اون یکی سر کنید از این ور به سمت اونجا و حالا باید بکشید، محکم بکشید بچه ها. و همینجور که میکشیم به این شکل. بچه الان شاید گیج بشین نفهمین دارین چی کار میکنیم ولی به این شکل میشه. و الان بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. دوباره یه دونه مهره برمیداریم و اینجا بافت‌ها رو با بافت گرهی بزنین چون همینجوری که میبینین اینجوری همدیگر میکشن. بافت گرهی باعث میشه که اینا مستحکم‌تر باشن. الان داخل اون سر نختون که یه دونه مهره‌تون رو انداختین این شکلی بافت گرهی میزنین و محکمم بکشید. محکم بکشین. حالا بچه یه نخ سمت راست یه نخ سمت چپ. اینجا یکم سخته واسه من که به شما نشون بدم ولی الان باید بیاین نخ سمت راست رو از مهره کناریش رد کنین و نخ سمت چپ رو از مهره کناریش که هر کدوم متعلق به اون دوتا خونه 4 تایی بود که یکیش این سر بود یکیش اون سر. ببینید اولا گره‌تون رو یادتون باشه که بیارین داخل مهره. واسه من میشه اینجا نگاه کنی این راستیه این چپیه که داخل کاره. خب رد میکنم و حالا دوباره اینجا بازم شما نمیبینین ولی اینه نگاه کنین چرا نبینین. این 1 2 3 این 3 تا بین نخمون قرار داره. پس یه دونه دیگه میخواد تا بافتمون تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی. دوباره بافت گرهی میزنین و میکشین. به این شکل دوباره گره رو میاریم وسط مهره. اینجا دوباره میخوایم خونه بعدی خونه سوم رو تشکیل بدیم. اینجا هم دوباره اینجا میتونین راحت ببینین اینجا نخ سمت راست نخ سمت چپ. نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ هم از مهره کناریش که این باشه رد میکنیم. محکم
به این شکل و دوباره بین دو سرنختون 3 تا دونه مهره هست. برای تبدیل شدن به خونه 4 تایی یه دونه دیگه مهره میخواد. میندازین داخل سرنختون، بافت گرهی میزنین و محکم میکشین. به این شکل میبینین. الان اینجا قرار خونه آخر رو ببافیم و اینجا قرار نیست مهره اضافه کنیم. میبینین این 4 تا مهره که از فاصله با هم دیگه قرار دارن، این 4 تا قرار کنار هم دیگه بشن، اینا اگه کنار هم دیگه قرار بگیرن میشن اون خونه آخرمون. و کاری که ما اینجا باید بکنیم اینه که نخمون رو از این 4 تا مهره رد کنیم و بکشیم محکم تا این 4 تا مهره یکم بیشتر به هم نزدیک بشن. کم بکشین تا جایی که میتونین. میبینین؟ همینجور باید محکم بکشین. هر چقدر کشش دستتون بیشتر باشه اینا قشنگتر به هم وصل میشن. حالا این سرنخ من نسبتا کوتاه شد دیگه. من بین اینو میذارم اینور که بعد رد کنم بین کل کار و حالا با اون یکی دوباره استفاده میکنم با اون یکی سرنخم و بازم بین این 4 تا مهره میرم. حالا به این شکل. حالا این 2 سرنخ رو دیگه بین کل کار بین رد کنین تا قشنگ مستحکم و اینا بشه و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین به این شکل این دسته ما تشکیل شد. حالا میخوایم این دسته ای رو که بافتیم وصل کنیم به کیفمون. برای این کار یک از سیکه‌هایی که بافتین رو بیارین و حالا بچه‌ها ببینین ما میخوایم به این شکل این دسته رو به این قسمت از کیفمون وصل کنیم. برای این کار یک مقدار نخ جدا کنین و حالا ببینید بچه‌ها ما میخوایم این 3 تا خونه اینجا رو به این 3 تا خونه روبرو که دقیقاً روی بدنه کیف هست ببافیم تا این دسته به این قسمت متصل شه. در وهله اول مشخص کنین که این 3 تا خونه کدوم 3 تا خونه که واسه من میشه این 3 تا مهره. میبینین همین شکلی که اینو بیارین روی بدنه کیف مماس کنین 3 تا دونه مهره اینجا مشخص میشه که دقیقاً ما با همونا کار داریم. حالا چجوری این اتصال اتفاق میفته؟ بذار من اول اینو مشخص کنم واسهتون که شما هم ببینید. همین شکلی مثل من دستتون رو روی این قسمت قرار بدین و این 3 تا مهره این لب رو بیارین مماس کنین روی بدنه کیف بدون اینکه این خیلی بره بالا. نباید این مثلا اینجوری شه. خب به این شکل و ببینین که دقیقاً روی کدوم خونه ها و روی کدوم 3 تا مهره دقیقاً اینا واسهتون مماس میشن. واسه من این 3 تا دونه مهره است. خب الان واسه شروع یک مقدار نخ جدا کنین و بچه‌ها ببینید این الان مثلا باید به این وصل شه، این مهره به این و این مهره هم به این. برای این کار نختون رو بندازین داخل این مهره سمت چپه به این صورت و حالا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل این نخ سمت چپتون و همین رو که داخلش مهره هست از این مهره مشخص شده سمت چپتون رد کنین و بکشین. اینجا تو این مرحله یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. بچه ها میبینین اینجا اولین خونه رابطمون تشکیل شد و یه اتصال کوچیک اتفاق افتاد. الان واسه مرحله بعد و بافت خونه بعدی از این اتصالمون اینجا نگاه کنین. یه نخ دارین به این سمت، یه نخ دارین به این سمت. هر کدوم از نخ‌ها رو از مهره‌های کناریش رد کنین. این نخ از این مهره که میشه دقیقاً اون مهره دومیه که مشخص کردیم. میبینین علامت داره.
میاریمش بیرون و حالا اون یکی سر نخ رو هم از این مهره کناریش که میشه مهره وسط از روی این قسمت به این شکل. حالا اینجا همینجور که میبینین بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. پس بافت این خونه 4 تایی رو با یه دونه مهره تکمیل میکنیم. بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومین خونه از رابطمون هم تشکیل شد. میرسیم به بافت خونه سوم و خونه آخر از این رابط. دوباره این سر نخ رو از این مهره کناریش رد میکنیم که دقیقاً این مهره هست که مشخص کردیم روی بدنه و این یکی سر نخ رو هم از این مهره کناریش رد کنیم به این شکل و با یه دونه مهره ببافیم به این شکل، همسر کنیم و بکشیم. بچه ها میبینین این اتصال اتفاق افتاد و الان این دسته متصل شده به بدنه کیفمون به این شکل. الان بریم دو سر نخ رو بین کل کار رد کنیم تا این قسمت دیگه باز نشه و این اتصال قشنگ محکم شه و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. الان به این شکل این دستم به کیفم متصل شده. مرحله بعدی که الان میخوایم انجام بدیم اینه که اون قسمت از بافتتون رو بیارین و حالا میخوایم شروع کنیم به مراحل اتصال این دوتا تیکه به هم. اولین مرحله‌ای که میخوایم طی کنیم اینه که بچه‌ها در وهله اول یک مقدار نخ جدا کنین و الان نگاه کنین این قسمت ها رو روبروی هم قرار بدین و الان کاری که ما میخوایم بکنیم اینه که این گوشه های داخلی اینها رو به هم وصل کنیم. میبینین؟ اینا رو نه که روی هم قرار میگیرن، نه که شما دارین میبینین. این داخلی ها میبینین ما اینجا یه تیکه بافتیم که حالا میخوایم این قسمت ها رو از داخل کیف به هم وصل کنیم. کاری نداره، نختون رو بردارین. خب بذارین کار ما با این مهره های داخله. میبینین؟ الان سر نختون رو از این مهره داخل رد کنین به این شکل و داخل این سر نختون که به سمت چپ هست یه دونه مهره بندازین و حالا همین سر نخ رو که داخلش مهره هست از این مهره دقیقاً قرینه همون مهره‌ای که الان داخلش هستیم از اون یکی سمت کیف رد کنیم به این شکل. ببینید به این صورت در میاد. نکنین یعنی داره اتصالای داخل انجام میشه. الان بین دو سر نخ 3 تا دونه مهره هست. پس یه دونه مهره برمیداریم میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر میکنین و میکشین به این شکل. خب من اینو حالا باز میذارم، در ادامه بسته تر میشه، ولی خب نگاه کنین الان اینجا واسه بافت خونه بعدی از این اتصال این نخ سمت راست رو از مهره کناریش، نخ سمت چپ رو از مهره کناریش رد میکنین و با یه دونه مهره میبافین. تا 3 تا خونه اول هم سر کنیم و بعد بکشیم. به این شکل دومین رابطمون هم خونه رابطمون هم تشکیل شد. الان میرسیم به خونه سوم. خونه سوم هم به همین شکل نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ از مهره کناریش رد میشه و با یه دونه مهره بافت میشه. به این شکل. بچه همین روتین رو ادامه بدین. این رابط ما مثل دقیقاً خونه های کنارش نکنین. این خونه ها چقدر؟ 1 2 3 4 5 6. پس اینجا هم قرار رابطمون شامل 6 تا خونه باشه. الان 3 تا خونهش رو با هم بافتیم. به همین شکل ادامه میدیم تا خونه آخر.
خیلی خب بچه ها، اینجا این بافتمون تکمیل شد روی این قسمت دیواره و حالا بعد اینجا ادامه رو روی کف کیفتون بدین و همین شکلی این روند بافت رو ادامه بدین تا این انتها. من میرم ادامه بدم و بعد به اینجا که رسیدم دوباره میام پیشتون تا بهتون بگم چیکار کنین. و اگه نختون هم کوتاه شد تو این مسیر، با توجه به فلسفه اضافه کردن نخی که توی پارت 1 بهتون گفتم، نختون رو رد کنین و دقیقاً توی همون موقعیت قبل اضافه کنین و ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها، همونجور که می‌بینین من این کف رو بافتم و الان به این شکل شده. بچه‌ها همونجور که می‌بینین اون سمت می‌بینین یه همچین حالت تو رفته‌ای داریم. توی این سمت کفتون هم وقتی رسیدین به همچین موقعیتی که یه همچین موقعیت تو رفته‌ای هست، باید بافت این کف رو متوقف کنین. یعنی یه جورایی میشه خونه آخر رو نبافین. خب این خونه رو که مماس با رابطتون هست نبافین. اینجا باید چیکار کنین؟ اینجا می‌خوایم بریم سراغ اون دوباره دیواره داخلی. به این شکل جلوی خودتون قرار بدین و الان ما قرار نخمون رو از این مهره‌های این لبه داخلی رد کنیم، به این صورت که این سر نختون رو از این مهره و این سر نختون رو از این مهره از لبه‌های داخلی رد کنیم. به این شکل. حالا بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. یه دونه مهره بردارین و بافت رو تکمیل کنین. به این شکل. حالا دوباره بیارینش تو این زاویه و الان ادامه بافت رو هم بعد مثل همون روتین همیشگیمون بریم، فقط با این مهره‌های این لبه داخلی. الان به این صورت که نخ سمت راست رو از این مهره و نخ سمت چپ رو از این مهره کناری از لبه داخلی رد کنیم. به این شکل دوباره بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست، با یه دونه مهره ببافیم. به این شکل اینم از دومی خونه این رابط از دیواره داخلی. همین شکلی ادامه بدیم، بیاین بالا. اینجا واسه من نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 تا خونه است. این قسمت الان 2 تاش رو بافتیم، بریم آخرین خونه هم و ششمین خونه هم از این قسمت ببافیم و بعد نختون رو رد کنین و بیاین تا با هم دیگه ادامه کار رو بریم. بچه‌ها من این طرف رو تا آخر بافتم، تا خونه ششم نخم رو رد کردم و زیرش رو بریدم. الان میخوایم بریم سراغ مرحله بعدی بافت. باید این خلأ رو پر کنیم. اینجا میبینیم که خالیه از هر دو طرف. یه طرفتون رو بذارین جلوتون از سمت کف کیف. خب بذارین و حالا این 3 تا خونه رو میبینین یه حالت گوشه داخل رفته هست. این نختون رو از هر ستای این مهره رد کنین. به این شکل الان بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. پس بافت این خونه 4 تایی رو با یه دونه مهره تکمیل میکنیم. بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین. خب حالا میایم روی قسمت دیواره این قسمت. اینجا دوباره نگاه کنین الان یه نخ سمت راست دارین، یه نخ سمت چپ. نخ سمت راست رو از این مهره کناریش رد کنین. نخ سمت چپ رو هم از مهره کناریش رد کنین. و اینجا هم دوباره بین دو سر نخ 3 تا دونه مهره هست، با یه دونه مهره بافت رو تکمیل کنیم. دقیقاً همون بافتی که تا الان داشتیم اجرا می‌کردیم. به این شکل. اینم از این خونه. دوباره همین روال رو ادامه بدین. نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ از مهره کناریش و بیاین تا بالا تا این دیواره خارجی رو هم ببافین. اینجا هم تعداد خونه های رابط 1 2 3 4 5 6 تا. الان یکیش رو اینجا بافتیم، بریم 5 تا دیگه ببافین تا خونه آخر بیاین که بهتون بگم که چیکار کنین. بچه‌ها ببینین من الان رسیدم به آخرین خونه از این دیواره خارجیم و اینجا بچه‌ها بیاین این ور و حالا اینجا میبینین این 4 تا مهره اینجا صرفا کنار هم دیگه قرار گرفتن، نخی داخلشون نرفته. الان بعد اینجا چیکار کنین؟ یکی از سرای نختون رو یه دور بزنین از این مهره، این مهره، این مهره و دوباره از همین مهره رد کنین.
به این شکل. حالا این 4 تا مهرم با نخ به هم متصل شدن. حالا اینجا برید نخ رو بین کل کار رد کنید، اون سمت رو هم به همین منوال که بهتون اونور یاد دادم متصل کنین و بیاین که ادامه کار رو با هم بریم. خیلی خب بچه ها، من اون طرف رو هم بافتم و به این شکل در اومد. الان توی این مرحله بچه ها ببینید اینجوری که میبینین این میفته، وقتی که صاف بذارین خورده ول میشه. برای این کار ما باید بیایم یه قفل توی این ناحیه به این ناحیه وصل کنیم. خب قسمتی که من میخوام قفل رو وصل کنم، ببینید از روی این قسمت میشه این 3 تا خونه، نگاه کنین از اینجا ردیف اول نه، ردیف دوم نه، ردیف سوم نه، ردیف چهارم، این خونه وسط. خب من یکی از تیکای قفلم رو به اینجا و تیکه قفل دیگم رو روی اون سمت، نگاه کنین این تیکه اضافی نه، اینجا رو در نظر نگیرین، بیاین اینجا این ردیف 5 تایی، این خونه وسطش اینجا. خیلی خب بچه ها ببینین من توی هم موقعیتایی که بهتون گفتم قفلام رو وصل کردم. شما هم برید طبق آموزشی که توی این ویدیو دادم که لینکش رو حتما میذارم بالای صفحه و کاورش هم اینه، برین توی این لوکیشن هایی که بهتون گفتم قفلتون رو وصل کنین و بعد بیاین که ادامه آموزش رو ببینین. خب بچه حالا این چه کار میکنه؟ ببینین حالا من اینو میبندم و الان به این شکل باعث میشه که این شکلی کیفم به صورت مستحکم صاف بیسته و دیگه به خاطر این دسته اینجوری نشه. خب الان اینجا این قسمت تموم شد. خب الان ببینید این چیه؟ این چیه ما داریم؟ این الان یعنی خیر سرش در ماست، ولی خب کو اصلا کجاست؟ خب الان کوتاه این واسه ما. من میخوام اینو یکم بلندتر کنم، یکم بیاد پایینتر و زیباتر بشه. این کار اینو باز کنین و حالا میخوایم شروع کنیم به بافت خونه های بیشتری واسه این تیکه. خب حالا تقریبا 150 سانت واسه این کار جدا کنین و از یکی از این مهرهای این لب شروع کنین. من از این شروع میکنم، نخم رو واردش میکنم و حالا میخوام یه ردیف 3 تایی ببافم. حالا دیگه سلیقه خودتونه که چقدر این در بیاد پایین. الان شروع میکنیم به بافت اولین ردیف. 3 تا دونه مهره برمیداریم میندازیم داخل این سر نخ که به سمت بیرون این تیکه بافتتون هست، به این شکل، و با سر دیگه نخ میبافین. نخ جدید تا 3 خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه از ردیف اولتون تشکیل شد. حالا برای ادامه نگاه کنین، یه نخ داریم به سمت پایین به سمت بافت و یه نخ داریم به سمت بالا به سمت بیرون بافت. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش، بذارید من بیام برسه راحت تر، از این مهره کناریش رد کنین و حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالا و ببافین به این شکل و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. به این شکل دومین خونه از ردیف اولمون هم تشکیل شد. رسیدیم به آخرین خونه از ردیف اول. نخ پایین رو از مهره کناریش اینجا رد کنین و برای خونه آخر 2 تا دونه مهرتون رو بندازین داخل این نخ پایین رو ببافین. به این شکل ردیف اول تکمیل شد. خب بچه ها حالا به هر مقداری که دوست دارین این ردیف ها رو ادامه بدین با همین روتینی که تو این ردیف بافتیم، همین شکلی ادامه به بافت بدین و هر چقدر که میخواین تعداد ردیفتون رو بیشتر کنین. الان میخواین شروع بکنین به ردیف جدید. 3 تا دونه مهره برمی‌دارین میندازین داخل این سر نخ که به سمت بیرون این تیکه هست، تیکه بافتتون، و بافت رو ادامه میدین. من میرم میبافم به مقداری که دلم خواست رسید، میام پیشتون تا بهتون بگم که چیکار کنیم. خب بچه ها ببینید من از وقتی که شروع به بافت کردیم واسه اضافه کردن اینجا 3 تا دونه ردیف اضافه کردم. این ردیف اول، ردیف دوم و اینم ردیف سومم و اینجا کیفم رو بستم قفلش رو و این رو برگردوندم روی دیواره و دیدم که اوکی این الان واسه من سایزش مناسبه و من دیگه نمیخوام ادامه بدم.
شما هم ادامه بدید تا هر جایی که دلتون خواست و وقتی که به سایز مورد نظرتون رسیدین 2 سرنختون رو بریم بین این قسمت رد کنین محکم بشه و بعد بیان که بهتون بگم که در ادامه چیکار کنین. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. الان بچه‌ها کاری که اینجا می‌خوایم بکنیم دوباره قفل وصل کنیم تا این قسمت هم بسته شه مثل در کیف و کارمون تکمیل شه. الان ببینید بچه‌ها، طبق آموزشی که بهتون دادم، البته اینجا هم دوباره موقعیتتون هر جایی که دلتون میخواد. من ببینین روی این قسمت، روی این ردیف دوم از لب، این خونه وسط و از روی در هم این خونه 1 2 3 4 5 6 7 تایی خونه وسطش قفلمو وصل کنم. شما هم برین طبق این آموزش، طبق آموزش اتصال قفل که الان لینکشو میذارم و اینم کاورشه، وصل کنین و بیاین که کار رو با هم دیگه به اتمام برسونیم. خیلی خب بچه‌ها، به این شکل که میبینین من قفلم رو وصل کردم و الان این رو میبندم و به این شکل شده کیفم. خیلی گوگولیه، خیلی ناز شد. بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین، از بافت این کیف مرواریدی لذت بردین، احتمالاً از مروارید بافی خوشتون میاد و لذت میبرین. پس بهتون پیشنهاد میکنم که این سربند مرواریدی رو بافتش رو از دست ندین و همچنین این یه مدل دیگه از کیفای مرواریدیمونم احتمالاً واسهتون جذاب باشه. و اینکه مرسی که ویدیو رو لایک میکنین و به من انرژی میدین، کامنت های خوشگلتون هم واسم بنویسین، نظراتتون رو بگین و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.